در آغاز هیچ نبود، نه زمان، نه فضا، نه نور، تا آنکه جرقه‌ای زد، انفجاری که هستی را بیدار کرد. ذرات سرگردان در رقص بی پایان کهکشان را بافتند و راه شیری آرام آرام شکل گرفت. در دل یکی از بازوهای کهکشان نوری زاده شد، خورشیدی که روزی زمین را گرم خواهد کرد. گرداگرد خورشید ذراتی به هم پیوستند و سیارات در مدارهای خاموش متولد شدند. زمین گوی آتشین جوان در میان ضربه‌ها و شعله‌ها در جستجوی تعادل. برخورد سهمگین ماه را زاده کرد و زمین را برای همیشه دگرگون ساخت. از دل ویرانی ماه پدید آمد، همنشین خاموش زمین در شب‌های بی‌پایان. زمان گذشت و زمین از آتش به سنگ بدل شد. پوسته‌ای سخت بر تن گوی گداخته نشست. باران‌ها باریدند بی‌وقفه بی‌پایان و اقیانوس‌ها در آغوش زمین آرام گرفتند. در عمق تاریک اقیانوس‌ها جرقه‌ای زد، حیات در سکوت نفس کشید. در قطره‌ای کوچک زندگی آغاز شد، موجوداتی بی چشم، بی صدا اما زنده. حیات خود را تکثیر کرد و در دل اقیانوس تنوع آغاز شد. برخی نور را نوشیدند و اکسیژن برای نخستین بار در هوا رقصید. اکسیژن جو را دگرگون کرد و آسمان رنگی تازه گرفت. ناگهان زندگی منفجر شد و موجوداتی با چشم، پا و شگفتی پدیدار شدند. در دنیای تازه بقا جنگی شد. شکارچیان و شکارها در رقص بی پایان جنگیدند. برخی جسارت کردند و پا بر خاک نهادند برای نخستین بار. زمین سبز شد با گیاهانی که نور را در آغوش گرفتند. بالها گشوده شدند و آسمان میزبان پرواز شد. درختان قد کشیدند و زمین به جنگلی خاموش بدل شد. بر زمین خزیدند موجوداتی با پوست سخت و چشمانی مراقب. و سپس غول‌ها آمدند، فرمانروایان بی‌رقیب زمین. اما حتی در میان عظمت خطر کمین کرده بود. شکارچیان در سکوت نزدیک می شدند. برخی آسمان را برگزیدند و پرواز رویایی شد که بال گرفت. زمین پر بود از زندگی، رنگ، صدا و حرکت در هر گوشه‌اش جاری بود. و ناگهان آسمان شکافت. شهاب سنگی سرنوشت را تغییر داد. زمین لرزید، آتش بارید و سکوت جای زندگی را گرفت. اما نه، همه نمردند. زندگی در گوشه‌ای خاموش زنده ماند. زمان گذشت و زمین دوباره نفس کشید. سبزی از خاکستر برخاست و این بار پستانباران برخاستند، وارثان خاموش دنیای کهن. در میان شاخه‌ها موجوداتی پدید آمدند با چشمانی کنجکاو و دستانی چابک. مغز رشد کرد و اندیشه آرام آرام شکل گرفت. و روزی یکی ایستاد بر دو پا با نگاهی تازه به جهان. سنگی برداشت و جهان را با آن شکل داد. با هم شکار کردند و قدرت در اتحاد معنا یافت. صداها معنا گرفتند و زبان پلی شد میان ذهنها. جرقه‌ای کوچک و شب برای نخستین بار روشن شد.
آتش گرد هم آوردشان و داستانها در نورش زاده شد. بر دیوارها نوشتند خاطراتی از شکار، رویا و ترس. و اینگونه فرهنگ آغاز شد با آتش، زبان و خاطره. دانه‌ای کاشتند و زمین به خانه‌ای بدل شد. در کنارشان حیواناتی زیستند. از سنگ و چوب پناه ساختند و روستاها در دل دشت‌ها شکوفا شدند. تنهایی پایان یافت و انسان در جمع معنا یافت. برای نظم قانون نوشتند، سنگ‌هایی که عدالت را حک کردند. کلمات بر خاک نقش بستند و حافظه از ذهن به سنگ منتقل شد. در کنار آب تمدن شکوفا شد و شهرها از دل خاک برخاستند. راهها گشوده شدند و انسان با دیگران سخن گفت و داد و ستد کرد. صداها به نغمه بدل شدند و هنر روح انسان را رنگ زد. به آسمان نگریستند و در سنگ ایمان را تراشیدند. و در ستاره‌ها پرسش‌هایی بی پایان یافتند. اعداد را فهمیدند و نظم پنهان جهان را آشکار کردند. چرخ چرخید، بادبان برافراشته شد و انسان مرزها را شکست. ماشین‌ها برخاستند و زمین صدای بخار را شنید. آسمان خراش‌ها قد کشیدند و شب با نور انسان روشن شد. در آزمایشگاه‌ها رازها گشوده شد و دانش مرزهای ممکن را جابجا کرد. و روزی زمین را ترک کردند تا در دل ستارگان خانه‌ای نو بجویند. از آن انفجار نخستین تا این لحظه سفری بود از خاک تا آگاهی. اکنون آینده در دستان ماست. زمینی که ساختیم، زمینی که خواهیم ساخت. و این پایان نیست، بلکه آغازی دوباره برای داستانی بی پایان است.